حدیقة الشیعه تألیف مقدس اردبیلی، انتشارات گولی تهران می باشد. صفحه 607. امام هادی علیه السلام فرمودند صوفیه همگیشان مخالف ما هستند و طریق اونها با طریق ما فرق میکنه و اونها نیستند مگر نصارا و مجوس این امت. جماعت صوفیه قم و تهران، این جماعت که با لباس علماء شیعه در بین مردم ظاهر شده اند و در حوزه های شیعه از سفره امام زمان علیه السلام و نمک امام زمان علیه السلام تغذی می کنند و از طریق دشمنان آنان پیروی می کنند، در عین حال بینندگان محترم اینها خودشان را صوفی نمی نمایند و با کمال بیش وقاحت و بیشرمی و عوام فریبی این چنین وانمود می کنند که گویا عرفان و تصوف دو چیز هست. خب برید ببینید کتب ابن عربی را، کتب عزیز الدین نصفی را